سلام، با یه برنامه دیگه با شما هستیم. امروز میخوایم ببینیم چطوری میتونیم تو کار مدلینگ فعالیت بکنیم و مهمون برنامه‌مون یکی از مدل‌ها و بازیگرای خوب کشور سوئد است. سلام، من اسمم دیانا محسنیه، 27 سالمه. الان 5 ساله تو آمریکا مدل کار کردم و الان بازیگرم. دیانا جون، خیلی خوش اومدیم به اسکندی. ما خواستیم که واسمون تعریف بکنی که ما چطوری میتونیم مدل بشیم و کار مدلینگ رو ادامه بدیم. آدم بخواد مدل بشه چیزی نیستش که آدم همینطوری بتونه تو مدرسه درسشو بخونه. اینم چیز خیلی مهمیه که همه که بخوان مدل بشن چیزی آسون نیست. چیزی نیستش که درسشو بتونه بخونی یاد بگیری. این واقعا یه چیزی که برای همه جون و زندگی تو باسش بدی که بتونی کارشو بکنی. نمیتونی هم خودت انتخاب کنی که چه جوری مدل بشی. فقط مدل صورت میخوای باشی، فقط مدل دست میخوای باشی، فقط میخوای واسه مارک لباس کار کنی، واسه کافشن، واسه پلیور. چیزی نیستش که خودت بتونی انتخاب کنی. برای راههای مدلی چند تا راه داره که میتونیم باز راجبش حرف بزنیم، ولی چند تا راه داره. ولی اول آدم باید فکرشو بکنه که واقعا میخوای مدل بشی، چرا میخوای مدل بشی، برای چی کار میتونی بکنی که مدل بشی. ولی از اول باید واقعا تصمیمشو بگیری که باید همه جون و زندگی تو باسش بری، چون که کار آسونی نیست. چیزی نیستش که همینطوری فقط به دست میاره، چون که فقط چند نفر نیستن تو دنیا که میخوان این کارو بکنن. هزار تا آدم هست تو دنیا که میخوان این کارو بکنن، که باید فکر کنی که شما چی داری که یکی دیگه نداره. چرا باید شما رو انتخاب کنن، چرا کسی دیگه رو انتخاب نکنن؟ خب الان خیلی از بچه‌ها هستن که این سوال واسهشون مطرح شده که از کجا شروع بکنن خوبه که بتونن موفقیت بیشتری به دست بیارن. استارت کارشون از کجا باشه؟ فرق میکنه میخوای چی کار بکنی. میتونی با سوشال میدیا کار بکنی. اگه با سوشال میدیا کار بکنی هم شرکت خودته، واسه شرکت خودت هم مدلی. یا اینکه میتونی با یه شرکت کار کنی ولی اون خیلی سخت‌تره. اون موقع هم هر کاری دلت میخواد نمیتونی بکنی. نمیتونی مدل ابروتو عوض کنی، نمیتونی موهاتو رنگ کنی، موهاتو مثلا میدونی هر کاری میکنی، از مدل ناخونه تا لباس پوشیدن تا جور حرف زدنت، صدات، همه چی باید همون جوری که شرکت میخواد باشه. ولی اگه بخوای با سوشال میدیا کار بکنی اون موقع شرکت خودتو داری. با سوشال میدیا آسون تره. بله، یعنی مثل اینستاگرام و فیسبوک و مثل اینستاگرام، فیسبوک، یوتیوب. بله، میتونی لایو استریم بذاری. میتونی مثلا از الان تازگی تیک تاک خیلی بزرگ شده. میتونی از طریق تیک تاک شروع کنی. ولی فرق میکنه چی جوری میخوای. بعد سوال دیگه که پیش میاد اینه که هر کسی میتونه این کارش به این شکل ادامه بده یا نه باید شرایط و ژنتیک خاصی باید داشته باشه؟ ژنتیک معلومه. اگر هر چقدر آدم به خودش بیشتر برسه مردم بیشتر دوست دارن. مهمتر از همه چی اینه که باید همیشه بدونی که چی ترندینگه، چی موده، چی داره میاد بیرون. مثلا تازگی ها تیک تاک اومد بیرون. اگه بخوای با سوشال میدیا کار کنی فقط به ژنتیک ربط نداره. همیشه باید یه پله جلو فکر کنی. چی داره میاد بیرون، چه مارکیه که تازه اومده، یعنی دور اندیش باشه. بله، چه مارکی تازه اومده بیرون که میتونی باش مثلا بهش بنویسی، شروع کنیم با هم کار کردن. پس به قد و وزن و زیبایی چهره و اینا تأثیری نداره توی این موضوع یا اینکه نه؟ خیلی مهمه. اگه بخوای مدل بشی وزنت خیلی مهمه. چه غذایی میخوری خیلی مهمه. کجا میری ناخوناتو درست میکنی مهمه. کی موهاتو میزنه، همه چی خیلی مهمه. باید همیشه فکر کنی که همیشه باید توپ باشی. مخصوصا اگه بخوای با شرکت ها کار کنی همیشه وزنتو میپرسن. اگه بخوای باشون عکس بگیری، مثلا من یادمه تو آمریکا با یه برندی به اسم فشن نووا مثلا کار میکردم.
اونا مثلا یه هفته قبل من میگفتن که ما یه کمپین داریم واسه لباس مثلا تابستون که 2 ماه دیگه میاد بیرون، میخوایم یه هفته دیگه عکس بگیریم. این 10 تا لباسایی که میخوایم باش عکس بگیری تا یه هفته دیگه باید مثلا 3 کیلو بری پایین. یکی رو میفرستادن که بیاد باید ورزش کنه، چیز غذا تو مینوشت، اسکیجول برنامه غذا رو مینوشت، با من تمرین میکرد که مثلا 3 کیلو باید بری پایین. مثلا اگه بخوای مدل باشی نباید آدم حساسی باشی، نباید بهت زود بر بخوره، باید باست اوکی باشه که یکی میاد خونت نگاه میکنه، دستتو بلند میکنه، میگه که این چیه، باید اینجا بری پایین، صورتتو دوست ندارم، وقتی که میخندی چشات یه ذره چپ میشه، اینطوری بگیر مثلا. سو نباید آدم حساسی باشی. برام باید آماده باشی که هر چی رو که همه جونتو، همه زندگی تو واقعا باید بری باسه این. بعد توی زندگی شخصیشون چه پیامدهایی رو داره؟ من یادم اولایی که داشتم میرفتم آمریکا یه شرکتی بود به من نوشته بود، تازه شروع کردم با سوشال میدیا کار کردم. خیلی بیشتر از فالوور من از تو سوئد میان که مثلا زندگی منو از اول دیدن که رفتم آمریکا، شروع کردم شرکتمو با سوشال میدیا شروع کردم به کار کردن و اینا. همه که زندگی منو نگاه میکنن خیلی خوششون میومد، چون که از بیرون وقتی که زندگی منو میبینی، خب یه شرکتی هست من میاد انقدر پول میده، یه ذره عکس میگیرم، برام خوبه. یعنی لازم نی روزی 10 ساعت کار کنم، لازم نی میگن چقدر بهش خوش میگذره، چقدر بهش خوش میگذره، آمریکاست، عکس میگیره، پول خوب میدن، فقط یه ذره تفریح میکنه. بله. ولی اگر کسی سختیاشم نمیدید که من با دوستان میرفتم رستوران، من نمیتونستم غذایی که مثلا شماها میتونستیم بخوریم من نمیتونستم بخورم، من همونجا فقط میشستم یه آب میخوردم مثلا، چون که اونی که باش داشتم ورزش میکردم نمیذاشت مثلا نون بخورم یا پاستا بخورم یا برنج بخورم یا اصلا چی میگن لاکتوزی که تو شیرم نمیتونستم بخورم. قهوه مثلا بعد از ساعت 10 صبح اجازه نداشتم بخورم، میوه بعد از ساعت 12 بعد از ظهر اجازه نداشتم بخورم. سو خیلی سختیا بود. مثلا باید عادت میکردی که کسی میومد جلوت مثلا نگاهت میکرد، میگفتش که ابروتو چی کار کردی؟ باید بری اینجا درستش کنی. بعضی موقع موهاتو به یه رنگی میکردی که دوست نداشتی، موهاتو به یه مدلی که دوست نداشتی میزدی، لباسایی که شاید زیاد خوشت نمیومد باید میپوشیدی. خیلی سختی هم داشت. خیلیا به خاطر هم میخوام به اینایی که نگاه میکنن، میخوام واقعا بهشون متوجه شن که مدلی چیزی آسونی نیست. بعضی موقع ها روزی مثلا 14-15 ساعت فقط میتونستیم عکس بگیریم. جوری هم نیستش که فقط وایستی خوشگل باشه ازت عکس بگیرن. بعضی موقع به کوه میرفتی بالا، باید بر روی پا وای میستاری، یک کلاه هم اینطوری میگرفتی، میخندیدی، 40 درجه هم گرم بود، یکم هی بهت میگفت اینطوری وایستا اونطوری وایستا، عرق میریخت. میدونی خیلی سختیام داره. این پیامدهای خوبی که به دست میارین توی کار مدلی ارزششو داره این سختی‌ها یا خیر؟ ارزششو داره. بله. وقتی که به جای برسی که با بدن خودت راحت باشی، احساس کنی که بتونی با بدن خودت راحتی، کسی ازت ایراد بگیره بهت بر نمیخوره، یاد میگیری ازش. بله. کار خیلی خوبی هم هست. بله. خیلی توش پوله، خیلی تفریح داره توش. من یادمه وقتی که تو آمریکا مدل بودم، مثلا خب با پرایوت جت میرفتی مثلا لاس ویگاس، چند ساعت عکس میگرفتی، برمیگشتی لس آنجلس، بعد میرفتی سان فرانسیسکو. میدونی 15 ساعت کار میکردی ولی یه روزم کلم تفریح داشتی، پولش هم میگرفتی. سو خیلی خوبی هم داره. لازم نی 8 صبح بیدارشی بری کار کنی، 5 بعد از ظهر برگردی. خیلی خوبی هم داره ولی واقعا باید باسش کار کنی. چیزی نیستش که تو 1-2 روز 1-2 ماه میتونی فرقشو ببینی. خودت میتونی بری پیش یه مدل ارگنتور و مدل ایجنسی همون شرکتی هستش که مدل‌ها رو میگیره برای کار. باید اینا خودشون برن سراغ اون یا اونا میان به سراغ بچه‌ای که مدل هستن؟ من همینطوری داشتم تو خیابون داشتم راه میرفتم، می‌خواستم برم مغازه غذا بخرم. بعد یه رفیقی یکی اومد جلو گفتش که شما تا حالا کار مدل کردی؟ تا حالا
کار مدل کردن؟ من گفتم نه. پرسیدش که دوست داری کار مدل بکنی؟ کجا زندگی میکنی؟ اون موقع من داشتم تو لس آنجلس زندگی میکردم. گفت خیلی خوب اینجا زندگی میکنی. با شماره ما گرفت و چند روز بعدش شروع کردیم به کار کردن. با اینکه اصلا شما رو نمیشناخت. نه ما رو نمیشناخت. خیلی لس آنجلس هم به هم شهر کلا مدل و اینطور چیزا خیلی معمولی که نه، ولی یعنی شانس هم تاثیر داره توی این کار واقعا. بعد اینکه میگن مثلا دستای پشت پرده یا مافیا تو این کار وجود داره، همچین چیزی هست یا خیر؟ وقتی که تو کار مدل خیلی معمولیه که خیلی جشنه. مثلا وقتی که بگیم مثلا 15 ساعت الان داریم عکس یه چیز رو میگیریم، خیلی معمولیه که بعد از این 15 ساعت میکاپ آرتیستت، اونی که موهاتو درست کرده، همتون مثلا میرین بیرون، میرین جشن. اونجا خودتو کنترل کنی، چون که نمیتونی هر مشروبی که بخوای بخوری. نمیتونی. خیلی مواد هست تو این برانش، خیلی الکل، خیلی پارتی بازیه. باید بتونی خودتو کنترل کنی. باید بدونی با کیا رفت آمد کنی، با کیا رفت آمد نکنی. میتونی بری بیرون، خیلی مهمم هست که بری بیرون این پارتی ها با این آدما، ولی مهمه که بتونی خودتو کنترل کنی. کار بعدی مثلا مواد چیزی سعی نکنی، مشروب زیاد نخوری، چون که هر جا که باشی همیشه تو چشی. پس اولین چیز اینه که آدم نباید سراغ مواد بره و سراغ مشروبات الکلی، چون الان جوری که جا افتاده اینه که حتما کسایی که کار مدل انجام میدن یا مدلینگ انجام میدن به اصطلاح، اینا یا حتما موادهای مختلف مصرف میکنن یا حتما خیلی مشروب میخورن یا اصلا آدمایی هست. ولی اینجوری که شما میگی برعکسه، باید حتما خوابشون درست باشه، درست تمرین بکنن. بله مخصوصا غذا خوردن و مواد استفاده نکردن، چون که خیلی هم مواد استفاده میکنن. چون که بعضی موادایی که استفاده میکنی جلوی گشنگی رو میگیره. الان مواد مخدر منظورت؟ بله جلوی گشنگی رو میگیره، چون که مثلا بعضی موقع ها تو خیلی سخت بود، خیلی به خودتو کنترل کنی. به خاطر همینم خیلی‌ها به مواد و اینا استفاده میکردن که مثلا گشنه نشن. بله. پس من میتونم مدل شم، چون من خیلی گشنگی رو اصلا نمیتونم همش باید غذا بخورم هم 2 ساعت. من اصلا نباید برم سراغ این موضوع، اصلا نمیشه. پس آدمایی که به خیلی مثل من پرخورن نرن اصولا، وگرنه میرن سراغ مواد آخرش. خب خیلی ممنون که این اطلاعات رو ما دادین. واقعا من خیلی امیدوار بودم به موضوع که نمیشه متاسفانه. ولی اگه بخوای بری ایجنسی، آسون نیست. میتونی به 200 تا ایجنسی بنویسی، یه دونه هم شما رو نخواد. نباید ناراحت بشی، نباید مثلا احساس کنی که نه دیگه به 200 نفر نوشتم، 200 تا شرکت منو نمیخوان. ناراحت بشی یا بهت بر بخوره یا به خودت نگاه کنی بگی که مثلا من کار اشتباهی کردم، من صورتم شاید بد نی، هیکلم شاید بده. اگه بخوای با یه ایجنسی کار کنی که وزنت خیلی مهمه، مثلا من 169 سانتی مترم بلندم، ولی میگن که من تازه کوتاهم، باید 171 باشی. بعضی ایجنسی ها با من نمیخوان کار کنن چون که من قدم کوتاهه. واسه 2 سانت. بله 2 سانت هم خیلی مهمه واسه لباسایی که میخوای بپوشی. برای نباید مثلا بیشتر از 59-60 کیلو باشی. من دورور موقعی که من داشتم با ایجنسی کار میکردم تو آمریکا 56 کیلو بودم. یعنی از الان من 14 کیلو لاغرتر بودم. برای آقایون هم به همین شکله؟ بله واسه آقایون هم مهمه، ولی فرق میکنه واسه چه مارکی. مثلا ما یه مارکی داریم تو سوئد اسمش اکنه خیلی مهمه که لاغر باشی، نباید بازو داشته باشی، باید لاغر باشی. باید مثلا صورتت باید استخونی باشه. بله. ولی مثلا اگه بخوای واسه مارک میس گایدد مثلا تو آمریکا کار کنی که الان خیلی هم از اینفلوئنسر سوشال میدیا تو سوئد کار میکنن، مهمتره که یه ذره بیشتر مثلا دخترها یه ذره بیشتر کروز داشته باشن مثلا. ولی فرق میکنه با چه مارکی. به خاطر همین میگم که اگه بخوام با یه ایجنسی برین، ناراحت نشین اگه 200 نفر جواب ندن، 200 شرکت جواب ندن، چون که همیشه یه شرکتی هست که لازم داره، ولی راهش سخت‌تره. راه آسان‌تر اینه که با سوشال میدیا کار کنی که راه دومه. خیلی مهمه عکسات رو هم رفته. وقتی که فید اینستاگرامت رو نگاه میکنه یه مدل باشه عکسات، یکی مثلا آبی نباشه پشتت، برای یه عکس دیگه صورتی باشه، برای یه عکس دیگه ناراحتی. چه نکته مهمی اشاره کردی. خیلی مهمه که
یه نیش به سوئدی میگن نیش، یعنی یه چیزی پیدا کنی که واسه خودت باشه. شما مثلا یه یوتیوب کانال داری که واسه ایرانیاست که میخوان بیان سوئد، یا سوئدی که تو ایرانه، میدونی نیش خودتو داری. نیش من مثلا عکسای مدلیه فقط منو نمیشناسی. اگه اینستاگرام منو نگاه کنی منو نمیشناسی. سبک، راه، روش. بله. یه دوستی هم دارم که فقط با بچهش عکس میندازه. به خاطر همین شرکتایی که بهش مینویسن یا خودش به اونا مینویسه، مثلا دوشک میفروشه واسه تخت اگه بخوای خونت رو درست کنی، یا لباس بچه یا تخت بچه. اول نیش خودت انتخاب کن، بعدن اولش خودت باید به شرکت ها بنویسی. شرکت ها به شما نمی نویسن. مهمترین از همه چی اینه که اگه بخوای با یه شرکتی کار کنی از طرف اینستاگرام، همیشه پول بگیر. چون که اولش وقتی که زیر 10,000 فالووری، شرکت ها فقط میخوان چیزی بهت مجانی بدن. بیا من این گلاس به شما مجانی میدم، فقط یه عکس باش بنداز. این کارو نکن. چون که شرکت هایی که باش انتخاب میکنی خیلی مهمه واسه شرکت هایی که واقعا میخوای باش کار کنی. مثلا من اگر هنس ماوریتسو دارم، نمیخوام با شما کار کنم اگر با بوهو مثلا که یه مارک لباسه نمیخوام باش کار کنم. چون که فکر کنی مثلا چه مارکایی رو داری که به مارکایی که واقعا میخوای برسی که به هم بخورن، که به راه و روش شما یا همون نیش به اصطلاح بخوره اون چیزی که شما انتخاب میکنی. هی از این شاخه به اون شاخه نپرن. یه هدفی رو پیدا کنن و اونو دنبال بکنن. خب الان سوال خیلی مهمی که پیش میاد اینه که ایجنسی پولش خیلی بیشتره بچه‌ها کار بکنن یا با سوشال مدیا؟ فرق میکنه با چه ایجنسی کار میکنی، فرق میکنه چقدر فالوور داری. بیشتر موقع ایجنسی پولش بیشتره، ولی کارش هم 10 بیشتره. ایجنسی بیشتره، سختی‌های بیشتر، از اون طرف هم پول بیشتر میتونن دریافت کنن. در مورد سوشال مدیا واسمون توضیح بدی. بچه‌ای که میخوان حالا توی سوشال مدیا فعالیت بکنن باید چه کارهایی انجام بدن که بیشتر دیده بشن و بیشتر فالوور جذب بکنن و لایک‌های عکساشون بالا بره تا بتونن که درآمدزایی بکنن؟ وقتی که اگه بخوای با سوشال مدیا کار کنه، خیلی مهمه دوستات کیان. چی کار میکنین؟ با سوشال مدیا فقط عکس نمیفروشی، خودتو کلا داری زندگیت به یه جوری زندگی کنی که آدما خوششون بیاد استوری تو نگاه کنن. استوری چی میذاری؟ همینطوری اگه بخوای از نوشابه عکس بگیری، 2 نفر شما رو فالو میکنن، برن ور میدن، چون که دارن تو پیجشون. واسه اونا مهم نیست اگه شما داری نوشابه میخوری یا ولی مثلا اگه با دوستات مثلا از جشن برین خوششون میاد، اگه مثلا یه چیزی خنده‌دار فیلم بگیرین خوششون میاد. به 24 ساعت فکر کنید چی داری میذاره توی پیجت. یه چیزی باشه که واسه فالوورات مثل یه فیلم باشه. و هشتگایی که استفاده میکنه خیلی مهمه، ولی هشتگ هم نباید زیادی باشه که زیر عکس توی اینستاگرام فقط هشتگ باشه. بله، دوباره شلوغ شه. بله، به خاطر همین میتونی شرکت ها رو تگ کنی توی عکسات. یعنی بازم که تو سوشال مدیا هستی میتونی اون شرکت ها رو تگ بکنی، اشکالی نداره. نه، چون که اونطوری شرکت ها شما رو میبینن. مثلا مثلا من یه علنگو دارم. خودم پول علنگومو دادم. از اولش مثلا وقتی که شروع کردم با سوشال مدیا خودم پول علنگومو دادم، ولی تگ میکنم شرکت ها. چون که اگر شرکت از علنگو من خوشش بیاد، شاید ماه دیگه این عکس منو اگه عکسم خوشگل باشه شاید استفاده کنن توی پیج خودشون. حالا پیج خودشون شاید 300,000 تا فالوور داشته باشه، از اونجا 5,000 تا فالوور شاید بگیری. بیای واسه شما. هر چی که میپوشی همه چی رو تگ کن. من از این به بعد دیگه با لیوان کافه 7-11 عکس میگیرم. بله. 7-11 منو تگ بکنه. یه خورده فالوور واسمون بیاد. بله دیگه. خیلی ممنونم که وقتتون رو به ما دادین. اگه حرف آخر هر چیزی برای بیننده‌های ما دارین میتونین به این دوربین بزنین. مهمترین چیزی که میخوام بگم اینه که اول راه خودتون رو پیدا کنین. میخوای با اینستاگرام کار کنین، یه چیزی رو پیدا کن که کسی دیگه نداشته باشه. چون که خیلی‌ها میخوان با سوشال میدیا کار بکنن، خیلی‌ها میخوان مدل باشن. شما چی داری که اونای دیگه ندارن؟ این اولین سواله که باید از خودت بپرسی. بعداً don't give up. راهش سخته. چند میلیون آدم تو این دنیا میخوان با این کار کنن. باید استایل خودت رو پیدا کنی. برای اول انتخاب کن سوشال میدیا یا مدل ایجنسی. بعداً حتما به هدفتون میرسین، ولی don't give up. برای یه چیزی باید پیدا کنی که کسی دیگه نداشته باشه.
ممنونم از شما. مرسی از شما که برنامه‌های ما رو دنبال میکنین. اگر از این شکل برنامه خوشتون میاد میتونید ما رو اشتراک بذارین و دکمه سابسکرایب رو حتما بذارین. ممنون از شما. خدا نگهدار.